یک سخنگوی وزارت خارجه امریکا گفته است که این کشور نهاد را به عنوان دولت در تبعید افغانستان به رسمیت نمی‌شناسد. این منبع در پاسخ به سوال من نظیر عظیم کریمی خبرنگار آزاد گفته است که تمرکز آنان و جامعه جهانی این است که آیا با دولت آینده افغانستان می توانند کار کنند یا خیر. توجه کنید به متن کامل این گزارش. در این اواخر سر صداهای در مورد تشکیل دولت موازی از سوی جبهه مقاومت ملی بر ریاست امرالله صالح ایجاد شده است. مقام سابق افغانستان از جامعه جهانی خواسته که طالبان را به رسمیت نشناخته و با آنان به عنوان دولت مشروع افغانستان تعامل کند. یک سخنگوی وزارت خارجه امریکا با من نظیر عظیم کریمی خبرنگار آزاد در امریکا گفته است که آنان در این زمینه محتاط هستند. این منبع گفته است ما در این باره که بعضی‌ها ممکن است خواهان تشکیل یک دولت در تبعید افغانستان شود شنیده ایم. ایالات متحده امریکا چنین نهاد را به عنوان دولت افغانستان به رسمیت نشناخته است. سیاست دیرینه امریکا هرچند این بوده که از چنین اعلامیه‌های در مورد تغییر دولت‌ها پرهیز کند و تغییر نکرده است. تمرکز ما بر افغانستان این است که ببینیم آیا ما و جامعه بین المللی می توانیم با دولت آینده افغانستان کار کنیم یا نه. ما به تعامل با طالبان برای پیشبرد منافع خود در افغانستان ادامه خواهیم داد، اما آنها برای کسب مشروعیت راه طولانی در پیش دارند و به اساس عملکردشان قضاوت خواهد شد. در حالی که طالبان سعی دارند که جامعه جهانی آنان را به رسمیت بشناسد، اما تا هنوز هیچ کشور حتی پاکستان آنان را به رسمیت نشناخته است. جامعه جهانی می‌خواهد که طالبان به حقوق زنان احترام کنند، اما تا هنوز هیچ کشور حتی پاکستان آنان را به رسمیت نشناخته است. جامعه جهانی می‌خواهد که طالبان به حقوق زنان احترام کنند و دولت همشمول تشکیل دهند، چیزی که تا هنوز تحقق نیافته است. نظیر عظیم کریمی خبرنگار آزاد، مقر وزارت امور From Afghanistan, India is one of the largest, has been one of the largest donor to Afghanistan for developmental activities. You see the parliament in Kabul was built by Indian engineers with funds from the government. You see the largest hospital in Kabul, civilian hospital, was built by Afghanistan. You see the lot of buses has gone from India. I know, but میگه عالم تمام گشتم و دلبر نیافتم. هر کس برای مطلب خود دلبری کند. I know you got my point. Why India is so kind to Afghanistan? Because of their enemy, which is Pakistan? No, Pakistan has come into creation existence in the last 70 years. We have a historical ties with cultural ties with Afghanistan. In our epics, Mahabharata, Gandhar, right? Gandhari Naresh, one who was married to one of our princes, was from Gandhar, right? Or now which we call as Gandhar. We have a relationship with Afghanistan for hundreds and several thousands of years. It's not new. Cultural and trade ties. When we were kids, we used to study a chapter called Kabuliwala, right? When a small farmer or trader from سلام دوستان عزیز، نظیر عظیم کریمی خبرنگار آزاد باز از مقر پنتاگون وزارت دفاع ایالات متحده آمریکا با شما هم کلام هستم. به طور که شما در جریان هستین، اوضاع وطن تقریبا هر روز بدتر شده میره، شبیه دوران رئیس جمهور اسبق اشرف غنی، از لحاظ اقتصادی، از لحاظ عدم مراعات حقوق بشر یا حقوق زنان، نرفتن دختران بزرگسال به مکتب. حتی جهان افغانستان تاکنون به رسمیت نشناخته. یک چشم امید طالبان یا اداره به اصطلاح امارت اسلامی می بود که اگر در اجلاس سازمان ملل متحد که قرار بود امیرخان متقی نماینده وزارت خارجه امارت اسلامی شرکت کنه و فشار بیارن که افغانستان از طرف جامعه جهانی دمی موقع اساس به رسمیت شناخته شود و یگانه کشوری که بسیار فشار آورد پاکستان بود. عمران خان، آقای قریشی در اجلاس معتبر سازمان ملل متحد بسیار وساطت کردن. هنوز تصمیم نهایی گرفته نشده. به هر حال جهان تاکنون افغانستان یا امارت اسلامی افغانستان یا اداره طالبان به رسمیت نشناخته. مشکلات هر روز زیادتر شده میره. من همیشه در زمان رئیس جمهور سابق اشرف غنی هم از این مقر می گفتم که هر کس روزبهی می طلبد از ایام، مشکلان است که هر روز بتر می بینم. اسب تازی شده مجروح به زیر پالان، طوق زرین همه در گردن خر می بینم. خب امنیت نسبی دیده میشه، خدا کنه که آرامش قبل از طوفان نباشه، اما از لحاظ اقتصادی مسدود بودن
بانک ها. های لاله جی you are famous Afghan people expect you to say something about Afghanistan. لالت است از کشور هند مدت بر پژوا کار میکرد. هفته گذشته نریندرا مودی به واشنگتن آمده بود و موضع‌گیریش در مورد افغانستان و پاکستان و نقش ایالات متحده آمریکا و نقش خود هند و پاکستان ابراز کرد. چون لالت از هندستان است، میگه گرچه مذهب مختلف شد هیچ کس بیگانه نیست، کعبه و بتخانه را یک نور روشن میکند. The US visit of India's Prime Minister Narendra Modi was a very important and significant one, not only for India but also other countries in South Asia, Indo-Pacific, and the globe as well, because India and US are the world's two largest democracies, and I can say they are the most powerful democracies as well. Both the leaders, I think, discussed the situation in Afghanistan in detail. They talked about how Afghanistan, the world community can work together to prevent Afghanistan from becoming a safe haven of terrorists once again. Afghanistan should not become a launching pad for terrorist attack against any country, be it India, US, or any other part of the world. They also, I guess, they have talked about from the joint statement. It looks like they have talked about the human rights in Afghanistan, about the benefits that Afghanistan had for the 20 years peace in Afghanistan, the rights of women, rights of children, rights of religious minorities. They talked about that. I think from the joint statement and the joint statement of Quad, it also looks like they talked about how some countries are supporting Taliban as a terrorist group, funding them. So they also talked about those issues. Now let's see where it goes from here. Thank you. Did you get my point? Let me ask my question. And اینا یک دیسکشن یا یک ملاقات داشتن در دوحه قطر. روی چی موضوع سخنرانی کردن؟ و حال مناسبات هندوستان و طالبان در چی حال است و با پاکستان چی رابطه داره؟ هندوستان که اینا دشمنی قدیمی دارن. Look, in the last 70 years after India got independence in 1947, all the successive governments, be from any political party, they have shown their commitment to have good friendly relationship with all its neighbors, including Afghanistan. You know, India has a border with Afghanistan. Not many people know about it, just because a portion of Jammu and Kashmir has been illegally occupied by Pakistan. If that was not the case, we would have a land border with Afghanistan. Thank you, Lalit. What do you think about exile government? نظر شما در مورد دولت تبعیدی که طرفدارای رژیم آقای غنی اعلام کردن چی است؟ I don't know much about the government in exile, but you know, if the former President Ashraf Ghani needs to respond answerable and accountable to the people of Afghanistan, to give an answer why he ran away from the field without even fighting. People of Afghanistan had elected him democratically to save them, protect them from terrorist groups, but without even giving a single fight, he didn't act as a leader. He ran away from the battlefield. Well, thank you very much. Appreciate. آیا هندوستان طالبان سپورت میکنه؟ I don't know. That's for the government of India to decide. But for me, Taliban is a butcher. It's a terrorist group. It doesn't believe in human rights. It doesn't believe in minority rights. It only believes in killing people. 15 years? When we were covering I was covering for Pazwak Afghan News, and you were covering for Ariana Television. We started covering when Zalmay Khalildas was the US ambassador at the United Nations, right? You are a hope, glimpse of hope for people of Afghanistan. You have been a spokesperson, a voice of Afghanistan here in US. You have been raising their voice day in and day out. You reflect the opinion and views of the people there on ground reality. Thank you so much, Lalit. خب بیننده عزیز، صحبت‌های لالت شاه، یک تن از خبرنگاران این دید شنیدن که مسائل افغانستان از زمانی که با خبرگزاری پژوا کار میکرد و علاقهش و روابط هند و افغانستان خوب تشریح کرد که هندوستان در ابعاد مختلف افغانستان، از اعمار تعمیر پارلمان گرفته تا شفاخانه اندراگاندی و سایر ابعاد افغانستان کمک‌های بشری، کمک‌های بنیادی کرده. تشکر میکنم از جناب لالت، خبرنگار برجسته پنتاگون، وایت هاوس و وزارت دفاع ایالات متحده آمریکا. خب من منتظر آقای کربی هستم تا سوالات را پیرامون اوضاع افغانستان مطرح کنم. همراه ما باشین. نظیره عظیم کریمی، خبرنگار آزاد، مقر پنتاگون، واشنگتن دی سی.
واشنگتن دی سی. یک سخنگوی وزارت خارجه امریکا گفته است که این کشور نهاد را به عنوان دولت در تبعید افغانستان به رسمیت نمی‌شناسد. این منبع در پاسخ به سوال من نظیر عظیم کریمی خبرنگار آزاد گفته است که تمرکز آنان و جامعه جهانی این است که آیا با دولت آینده افغانستان می توانند کار کنند یا خیر. توجه کنید به متن کامل این گزارش. در این اواخر سر صداهای در مورد تشکیل دولت موازی از سوی جبهه مقاومت ملی به ریاست امرالله صالح ایجاد شده است. مقام سابق افغانستان از جامعه جهانی خواسته که طالبان را به رسمیت نشناخته و با آنان به عنوان دولت مشروع افغانستان تعامل کند. یک سخنگوی وزارت خارجه امریکا به من نظیر عظیم کریمی خبرنگار آزاد در امریکا گفته است که آنان در این زمینه محتاط هستند. این منبع گفته است ما در این باره که بعضی‌ها ممکن است خواهان تشکیل یک دولت در تبعید افغانستان شود شنیده ایم. ایالات متحده امریکا چنین نهاد را به عنوان دولت افغانستان به رسمیت نشناخته است. سیاست دیرینه امریکا هرچند این بوده که از چنین اعلامیه‌های در مورد تغییر دولت‌ها پرهیز کند و تغییر نکرده است. تمرکز ما بر افغانستان این است که ببینیم آیا ما و جامعه بین المللی می توانیم با دولت آینده افغانستان کار کنیم یا نه. ما به تعامل با طالبان برای پیشبرد منافع خود در افغانستان ادامه خواهیم داد، اما آنها برای کسب مشروعیت راه طولانی در پیش دارند و به اساس عملکردشان قضاوت خواهد شد. در حالی که طالبان سعی دارند که جامعه جهانی آنان را به رسمیت بشناسد، اما تا هنوز هیچ کشور حتی پاکستان آنان را به رسمیت نشناخته است. جامعه جهانی می‌خواهد که طالبان به حقوق زنان احترام کنند، اما تا هنوز هیچ کشور حتی پاکستان آنان را به رسمیت نشناخته است. جامعه جهانی می‌خواهد که طالبان به حقوق زنان احترام کنند و دولت همشمول تشکیل دهند، چیزی که تا هنوز تحقق نیافته است. نظیر عظیم کریمی خبرنگار آزاد، مقر وزارت امور خارجه، واشنگتن دی سی.